مشتریای تو از خودت چقدر راضیه؟ کدام وسایلی که امور رقم متریال که او آردر کرده باشه تنوز شده باشه که اشتباه روان شده باشه؟ آقای سروری سبک کار از چینایی‌ها در کل یک رقم است که اکثریت یک جامعه مشخص را تارگت قرار میده. Today we are going to Yiwu International Trade Market. 这个多少钱？这一个是出厂价给你是50块，因为我们。از شنگهای ما مرم طرف ایوو دیگر رفیقا خیالم اگو نفر رایی کده در راه از ما هی This is my name. The other boy. Thank you. Let's go. از رفیقا که اینجا نفر یک در نامی خان سلطانه یا نمیشته بود خان تریت نام بیزنیش خیالم دیگه دست از او درد نکنه یک دنیا تشکر درایز مو نفر یک ده و مورا از اینجا خوشحال بود تا تو باشی. خوشحال بود واقعا مردید از دور میتونید که دیگه آره دیگه بری در ایوو بری از اینجا تقریبا 400-500 رای موتر است این سفر از مو تمام دمی تیاره در موتر آمادی خلاص شد واقعا دیگه چینا چند روز خوب بارش بود and اونجی د دنگفنگ تمام بارش اینجی گرم مای گاد فقط بگو دزت هست اینجی 32 دیگری است بله شاوشی 26 3 بجه شاو 27 آره اسام 8 بجه صبح 32 آره چینا که ملک شکلانه خو اینالی دمو د دنگفنگ که بودی اونجا یخ بود لا در شنگهای کم ده اینجا دیگه بلی 32 اون گرم ما کوری گرم پوشیدن برادر جکیدی پشمیره که یخ نکنه دیگه اینجا ده باشه فل گرمیه اینالی مردم خنجگه شورت چیزار جنگیا گشتره خب لیتس گو دیگه شاوسته ما از راه شاید ویدیو نتونم بریم که شهر ایوو را قد دوستا کسته اکسپلور کنم لیتس گو تو ایوو از ایرپورت برشیدی میمادی طرف ایوو یار نزدیک هتل رسیده بودی که موتر را اینجا کسته تکر کد خدا پرده کد مورا بازم سر ما لگید لیکن ایربیگ و تمام چیشی برشید بسیار خطرناک اکسیدنت کد ما این پیش اشتدم ایربیگ تمام برشید خدا پرده کد که خوابو که بازم سر از ما بد درد مونه ولا ما دو چوکی اشتدم طرف از ما خورد این بدبخت مردم زیادتر ده بله تلفونه ده بله تایر خورد خدا پرده کرد که کم این طرف نخورد اگه این طرف مخورد من دنزی چوکی شتدم اینجی چوکی زمینی بود لیکن ایربیگ برشد ایربیگ درم خورد دود میشه درو تو دود مونه کنمی درایو شاو کسته خوب ادنیه شاو شد دیگه موی در شاو برخوردیم نباید میمادی ما تجربه من منیمیه که در شاو باید آدم رار نگره روز خوبه از این معلوم میشه که اگو چنچه آو بله گو دیستی غریب اندخته بودم این رقم تصادف خطرناک ولی خدای شکر که مو هیچ کار نشده صبح زیبای شما بخیر از چینا و هر جای شاو اسپیشلی استرالیا های گورای مای Good afternoon. Yeah, good afternoon from China. امروز مومده در ایوو اینجا یک از کلانترین مارکت تجاری چینا همینجا هر کس که از خارج وسایل جنس اجناس هر چیز که میگیرد در نزدیک شهر میه و امروز ما میخوایم بریم او
که the biggest market است او را explore کنم. I will say this in English for you guys, then the Farsi mugum. The English. Today we are going to Yiwu International Trade Market. If you want to call it by its actual Chinese name, what the people here call it, Futian. It's a market where wholesale factories go out and put stalls out to showcase what they sell, display what they sell. So if you find an electronic store, a home appliance store, any kind of store, a store that sells power banks, toothbrushes, vacuums, anything to everything, from A to Z. even construction tools, you will find them here and you can buy them for a really cheap price. Remember, Yiwu International Trade Markets, Futian, in Yiwu, 4 to 5 hours away from Shanghai by drive. So if you're visiting Shanghai, I would recommend you to come to Yiwu and visit this kind of place because it's an unforgettable experience. It's really big. اول خیره بگی تو چطور ما رو شناختی؟ ما شمور ویدیوهای شما رو میبینیم. اتفاقا چند روز پیش در منگولیا بودین، ویدیوهاش از اونجا برآمده بود. آصف سلطانی هستم از جاغوری، ماستریخ در بیجینگ خواندم در پایتخت کشور چین و فعلا اینجا مصروف تجارت هستم. شرکت تجارتی داریم همینجا در شهر ایوو و پیشتر در مورد شهر مارکت پرسان کردین. نام از شهر هست ایوویه و اینجا یک مارکت بسیار بزرگ قرار داره. شما در پیشروی از تقریبا بالای 100,000 دانه دکان داخل یک مارکت است. 100,000. آره. به نام فوتیان مارکت است. بعد این دکان ها کلگی اینا تقریبا هر کدامش نمایندگی از یک دانه فابریکه. یک قسمت کلان از مالایی که صادر میشه از چین به بیرون این زمین مارکت هماهنگی میشه، از اینجا بیل نوشته میشه، کل معاملات همینجا میشه، باز از اینجا بارگیریش در روان میشه. از این معلوم میشه که هر کس از مختلف کشورها مایه بلده جنس و اجناس باید در این مارکت باید نداره، ولی یک مارکت هست که خوبی های زیاد داره نسبت به بعض جاهای دیگه. البته بعض شهرهای دیگه هم امکانات داره، ولی امکانات منسجم و بسیار منظم و جمع که در این مارکت هست خیلی جاهای دیگه، خیلی شهرهای دیگه نیست. و اتفاقا شهرت از این شهر هم بیشتر به خاطر این مارکته. خب تو میتونی که مو رو ببرم این مارکت یک نشانش بتی بیادر ما خونجی؟ اول امی خوش شدم شما رو دیدم، بسیار زیاد خوشم دین. دیگه موریم بخیر داخل مارکت، باز بعد از او دفتر موریم مفصل تر قسم. خود دفتر مفتر هم هست؟ آره. اوه از این معلوم میشه که ما اصل نفر گیر کدام. بیا خدا مهربانه. تجارای از مو کسایی که بیزنس داره از مختلف کشورها یا اینجا باید شما رو دیده باز دید کنه یا یکی برای جان تلفن کنه در تو. بسیار خوب میشه که یک نفری که از دیگه جای ما با کلی زبان زیر نمیفهمه امکان داره یک آدم در جان از بیزنه. احتمالش خیلی زیاده. آره دیگه داخل مارکت موریم مفصل گپ میزنیم. let's go امی طرفه؟ آره عالی امنا قومایی معلوم میشه لیکن نخد باشه نه؟ از کشورهای آسیا میانه. چی اولین؟ آره انگور چاینا باور آدم نمیشه قدر زردالو کلانه. سلطانی گرامی بسیار کلان مارکت معلوم میشه واقعا. داخل از این تقریبا چند دکانه؟ سرواری صاحب داخل از این مارکت تقریبا بالای 100,000 دکانه. 100,000. آره دیگه چیزی که ما میگیم یک قسمت بسیار خرد شه. تقریبا یک ماه مگه بخوای کل زیر بگردیش شاید خلاص نشنه. یک جای خیلی کلانه که بخوای با مشخصات وارد یک دکان وارد یک جای میشه، اگه بخوای واقعا چیزایی که در اونجا است اونها در موردش معلومات بگیری در یک ماه هم خلاص نمیشه. دوستا از این معلوم میشه که داخل از این برین تا پاساژ یا کوریدور است که کوچک گلی باشه که واقعا پیدا کردن از این که آدم اینجا باید بدون گایدر سخت است کدام اگزکتلی که چیز میخواد اینجا در کدام جای بره. این 100,000 دکان is too much bro. خب let's go. بسیار یک صاف مارکت معلوم میشه در بابت نزاکت و دیگه خو همین تایلا و کاشیشتون بسیار صافه.
آره گرچه در کل خودی دولت چین در هر کجا که است به حساب نظم و انضباط و پاکی اجزا خیلی محکم وازی مارکت هم که است ظاهرا نیست به نظر میرسه کس مشخص نیه که زیر کنترل است کی است ولی حقیقت مسئله ای که تقریبا هر قسمت چیز مسئولیت یک نفره باز بدون یک ذره سکتگی یا کوتاهی در کل مسائلش رسیدگی مونه. آقای سلطانی گرامی بله سروری. اینمی جای تقریبا که وسایل بیلدینگ یا کنسترکشن سایت گفته میتونی با کلی وسایل از بیلدینگ سایت معلوم میشه بلده از ما اما وسایلی چیه در کل این قسمت از مارکت که ما شما هم دیم هاردویر است. کسایی که در بخش کار در بخش ساختمان سازی و این مسائل چی داره باز غیر از اون ماشینایی که برای تخریب دیوارا برای ساخت دیوارا یا هر چیز مرتبط با کارگری استفاده میشه به این قسمت ها در دسترس از ما است. مردم ما امی وسایل که برای کنسترکشن است خواهد امدینج ما مبره؟ بستگی به این داره که قدسکی طرف باشد اینجا کارایش رو پیش ببره. به خاطر از اینکه بعضی دوستای از مو ادعا دارن یا خبر ندارن که از قوما دوستام اینجا دفتر داره شرکت داره میتونه کارا رو پیش ببره اونا کوشش میکنن که خود چینایا ارتباط برقرار کنن که صد البته در حساب قیمت و مسائل دیگه شی چینایا سر کسایی که از خارج میای و زبان بلد نیسته چالاکی های زیاد مونه خب بود تجارت دیگه بر صورت ولی یک قسمت کلان شه زمین جا از خود زمین مارکت خریداری میشه باز شهرهای دیگه هم هست جای دیگه هم هست البته سبک کار یک مقدار فرق کنه و طور مثال اگر یک کار یک نفر کاری مشخصتر داشته باشد کارش دائمی باشد باز او بیشتر معاملاتش مستقیم قد داخل خود فابریکه میشه اینجا یک مقدار هزینه ها و چیزهای اضافی زیادتر داره باز کسایی که کارش دائمی هسته بلاز و معاملات از اونا کلا خود فابریکه ممکن در هر شهر دیگه که باشد در حساب موقعیت مشکل نداره در کجا که باشد باز اون امور هماهنگی نه بعد از اونجا بار کرده اونا در گودامی که دمی شهر هسته روان مونه امی قومای از مو خصوصا اگر اینجا بایا اگر دایرکت کدی کمپنی های از اینا دیل کنه امکان داره که زبان نمفهمه یا بار اول چی باشه ایترم میشه که اینا یه خورده در جان از اونا بیزنه؟ احتمالش خیلی زیاده سروری صاحب به خاطر از اینکه در قدم اول خود داخل بیزنس در کل یک چالاکی یک چیزی خیلی همیشگی و زیاد به کار مورد دیگه برخورد خود چینایا خود کسایی که اینجا هسته زبانش مفهمه فرهنگش مفهمه اینجا شرکت داره دفتر داره برخورد چینایا خود از اینا و خود کسایی که نو از خارج ما یک زبان و فرهنگ از اینا رو بلدیت نداره بسیار زیاد تفاوت مونه کی برخورد میتونه شامل قیمت گذاریش نه میتونه شامل کیفیت جنس یکی سر زیاد هم چه قدر حساب باز کنه سر این کلی همین مسائل در بر میگیره دیگه اون چیزی که شما سوال کردین احتمالش خیلی زیاده که یک نفری که حتی اگر خودش اینجا باید حتی اگر ادعا کنه که ما یک دوست یا سپلایر چینایی دارم احتمال از اینکه در جانش بخوره خیلی زیاد. سلطانی گرامی اینجا می ریزر غرفه یا یک ریزر دکانه که معلوم میشه اینا فقط یک نمایندگی اگه شرکت اگه فابریکه یا همزین اینا امی وسایل را میفروشه؟ نه سروری صاحب یک جای خیلی کوچیک است که فقط اینا میتونه سامپل کنه بیله تقریبا این رقمی میشه بگی که نمایندگی یک فابریکه باز ضمن سامپلایی که در اینجا در دکان‌های زیاد قرار داره اکثریت چیزا باز کاستماایز میشه نه فرضاً مو کدام بیل نوشته منیم یک مو سامپلایی که داخل ازی است از اینا خوش منیم باز موضوع دیگه یکی اکثریت چیزا که اصلا اینجا نیست مو فقط مشخصات دیتیلز بلده از اینا میدیم باز اینا خودش جور مونه کاستمر یا کسی که بایر است خصوصا در مارکت باید از اینجا وسایل خوش کنه و از فابریکه برایش جور منه امور رقم صحیح گفتم؟ اره دقیقاً یک موضوع است اکثریت کسا باز خودش همده نمیتونه انا اونا قبل از قبل لیست خودون خود را آنچه که نیاز داره میتونه بلده از مو روان کنه که اکثریت وقتا سیستم کار رو نمیه اما لیست و مشخصات جنس را با چی کیفیت چی مقدار میخواه او روان منه بلده از مو باز مو مطابق از او مو ریکوایرمنت زور پورانی پیدا منیم بعد قیمت میگیریم بلدهشی روان منیم باز کسایی که اینجا میاد اون رقمی که خودش میگفتین
اینجا میگرده هر دیزاین را که از اینجا انتخاب منه با زور مو بلدش بیل منی یا بعضی وقتا اتفاق مفته که دیزاین هایی را که مشتری میخواهد در اینجا نیسته. سلطانی گرامی در بابت دی کوالیتی وسایل یا اجناسی که مردم میخواد که بخره از اینجا یکی داشته ترس داشته باشه که اجناسی که ما از چینا میگیریم شاید خوب کوالیتی نداشته باشه، شاید هر رقم کوالیتی اینجا باشه یا نه؟ سرواری صاحب یک رقم است که امی که اجناس چینایی کم کیفیت است متاسفانه کلیشه یک چیزی است که در جامعه یا در ذهن بعضی کسا مانده و هم بیشتر کسایی او رقمی فکر مونه که از طرف چین تابال کار نکرده تجارت نکرده کسایی کار کرده باشد بفهمه که این فرضاً اینی یک پاور بانک است اینی پاور بانک 20000 اینی میره در کابل که پرسان که اینی 20000 شاید در قیمت خیلی پایین باشد به خاطر از اینکه هر کسی که در فابریک‌های چینی مراجعه منه به سبک از خود خوب اندازه پول از خود خوب میتونه کلی اجناس کاستماایز کنه میتونه لو کوالیتی جور کنه میتونه های کوالیتی جور کنه میتونه ارزان جور کنه میتونه قیمت جور کنه. خیلی زیاد اتفاق افتاده که ما یک جنس رو پرسان کردیم که مثلا قیمت از چند قبل از اینکه ناجنس بده قیمت بده میگه که بودجه سو چقدر داره بودجه سو چقدر که مو نظر دمو همون کوالیتی که تو در نظر داری دمو کوالیتی جور کنیم باز میتونیش که شما بگیرین را دیگه. اینی پاور بانک هم در مجموع کلی اجناس امور رقم است. کسایی که فکر مونه که کلی جنس های چینایی کم کیفیته میتونه نظر تغییر بده با اطمینان خیلی کامل و کسایی که تجارت داره ترس از این داره که کیفیت هایش پایین نباشد. مو آقای سروری من پروسه کار یک دفعه خدمت شما عرض کردم فرضاً یک نفر دکانی داره که مرتبط با لوازم جانبی موبایل هستن از پاور بانک گرفته تا چارجر و گوشکی و پوش موبایل چیزا. بله. در قدم اول اونا لیست خپل دزمو روان مونه که ما فلان چیز را کار دارم. یعنی پاور بانکی پوش موبایل چیزا لیست ها دقیق روان مونه. باز در مورد چیزایی که یک مقدار بیشتر تکنیکی است دیتیلزی کوالیتی زیر بیشتر بل دزمو میده. مثلا یعنی دیتیلز باشد پوش از این رقم باشد یعنی مارک ما خودمون میخوایم بزنیم یا نفهمم که داخل شیرخم باشد یکی 20000 نوشته میشه واقعا 20000 باشد یا یکی به خاطر از اینکه تجارای از موشمو طرف افغانستان متاسفانه سر کیفیت بسیار دیسکاری منه چیزی که اینجا نوشته است در پشت اون نیست حقیقتا. مو بارها متوجه شدیم به خاطر از اینکه از افغانستان قد از مو تماس میگیره که یک فلان چیز رو برای مو قیمت بدیم مو از اینجا قیمت میدی باز اونا فکر مونه که مو قیمت بالده قیمت رو میگی باز میگه قیمت امیج در منډی کابل توزیع منه گرچه نامناسبه ولی ما میخوایم بگیم به خاطر از اینکه مردم از مو از این جهت قربانی میشه. یعنی اینجا فرضاً نوشته منه در پوش از یا در روی خودی پاور بانک نوشته منه 20000 ولی حقیقتا مواد داخلی که برای از این به کار رفته شاید 5000 باشد شاید 10000 باشد. باز اونمو کیفیتی یا کار کردی 5000 یا 10000 میگیره سرش 20000 نوشته منه به اون خاطر قیمت بر ازنا کمتر مفته باز اونا میتونه بیشتر رقابت کنه. من دوباره سری موضوعی چی زمانی که یک نفر به طور مثال لوازم جانبی موبایل مو فروشه او یک لیست بل دزمو روان منه لیست که روان کرد مو آنچه را که اونا میخواه مطابق میل از اونا جستجو منیم و پیدا منیم که به چه قیمت است ابعاد از چقدر وزن از چقدر باز مو قبل از اینکه اون نفر ریسک کنه که حتی $1 بل دزمو بزنه مو قیمتش هم بلدش راپور میدی و هزینه انتقالش هم محاسبه منی. در مثال شاید اینی پاور بانک اگه باشد میگیم که اینی پاور بانک قیمتش اینی قدره هزینه شیپینگش هم اینی قدر میشه باز اون نفر زود پیش خود خوب محاسبه نه که آیا میبر از من میصرفه یا نمیصرفه. در مثال 20 ین قیمت ازیه یک 2 ین یا 3 ین شیپینگ کاست سر زیمه در شهری که او از هولسیلرهای دیگه میگیره از اینکه در قیمت تر یا ارزان تره باز اینا تصمیم میگیره. بعد از اینکه تصمیم گرفت یا تایید کرد که این مو گرفتنی است مو به نمایندگی زونا کلی کارا پیش میبریم که یک قسمت خیلی تمرکز از مو یعنی که سر کیفیت و کلی جزئیاتی که از طرف مشتری مو دریافت کردیم خیلی با دقت با تمرکز همیشه نظارت داشته باشیم تا زمانی که بارش دموره کدام اشتباه نشنه که مشتری توانبار نشنه. بسیار عالی. این آقای سلطانی دی اشاره کرد که هر ملک را یا هر مشتری اینجا ما جنس یا اجناس آرڈر مونه در مطابق فرمایش خودشان است
که چی رقم کوالیتی جور کنه برایش، دقیقاً. لو کوالیتی جور کنه، های کوالیتی جور کنه. دیگه بعضی دکانا رو اینجا میگردیم که بسیار کوالیتیش لو است و بعضی جاها که یعنی چاینا بسیار خوب برند هم جور منه، یعنی کوالیتیش خیلی بالا. امروز ما شما که هر چیز میخریم و یک دونه پاور بانک ما از استرالیا خریدیم در $180 لیکن دیزاین استرالیا کده بود، جور اینا کده بود. آره. اونا گفته در این دیزاین بلده می جور کن، لیکن $180 یک دونه پاور بانک بود، بسیار خوب چیز بود. یک مسئله کوالیتی سروری صاحب و یک مسئله دیگه ای که چینویا بسیار هوشیار مردمه. سهل من فکر مونه که این نفر یک خودون چقدر تخصص داره در بین بازار، چقدر مانده و چقدر آینده نگری داره، چقدر صادقانه کار مونه. از اون که تر شد امی طرف مقابل خرد سهل مونه که چقدر زبان بلده در داخل چین مانده نمانده. اگر قرارش نما یک کوالیتی پایینتر برای زنی بیدیم پیسه زیر بگیرم، این میتونه اقامه دوا کنه قد از ما یا نمیتونه. کل از این جوانب رو در نظر میگیره. باز اونمو در روز آخر همون کوالیتی مورد نظر روان مونه. خیلی زیاد اتفاق افتاده که زمانی که بلده سامپل یک نفر درخواست داده، یک سامپل بسیار کوالیتی خوب برش روان کنه، ولی زمانی که پیسه خزیده که مثلا یک کانتینر یا دو کانتینر یا کمتر زیادتر برای از مو دقیقاً همی سامپلی که روان کرده اینمیت یک جنس بلده از مو روان کو، زمانی که پیسه دریافت کرده با تاسف خیلی زیاد کوالیتی بسیار پایین روان کرده، بخی یک چیز دیگر روان کرده که یعنی در این قسمت ما مطمئنم که از بین مخاطبین شما کدام کسی هست قربانی از این مسئله شده باشد. خب از این معلوم میشه که اگر یک نفر باید اینجا کدام وسایل و جنس و اجناس بخره، باید که اینجا یک نفر داشته باشه که یک خورده راهنمایی کنه و این نفر هم سراسر نظارت داشته باشه سر کار. بله، یعنی شما قد فابریکه و دیگه زدبندای خوبی را دارین، اونا شما رو میشناسه که ولی این نفر همینجا جایی زبان مفهمه، کوالیتی هر چیز مفهمه، در جانشم زیده نمیتونه. یعنی اگر ما خلاصه ما خودم بایم خود هوشیار کنیم، از پیش خود بگیرم او چیزی که نشان میده امکان داره که چیز مر نتونه. یکی مسئله نیرگذاری است. چین بسیار جای کلان است. این حال فرزند تناد مورد لوازم جانبی موبایل گپ بزنیم، هزارها دانه فابریکه تولیدی اینجا. باز ایمی هزارها دانه فابریکه تولیدی هزارها رقم نیرگذاری و کیفیت و این مسائل داره. باز کسایی که اینجا است بدون هیچ شک به خاطر از اینکه همیشه است کارش میاد، تخصصش میاد، اونا چی مونه کیفیت های خیلی خوب پیدا میکنه در قیمت خیلی خوب. و کسایی که یک دفعه گذرا از اینجا تیر شده موره او به هیچ عنوان قیمت مناسب برای خود پیدا نمیکنه. آقای سلطانی یک سوال در ذهنم خلق شد، اگر خودت اینجا بلده یک مشتری که در استرالیا یا در کابل یا اروپا تو رو فرمایش نه که تو اینزی چیز برای من روان کو وسایل، اگر تو او رو بگیری روان کنی، اگر همی فابریکه والا یک خورده اشتباس یا همون کوالیتی خوب رو روان نکنه و اون نفر میتونه که از اونجا ادعا کنه پیسه پس بگیره. بسیار نقطه خوب را اشاره کردین سروری صاحب. پیشتر خدمت شما عرض کردم که دفعه اول مول لیست از اونا رو دریافت می‌کنیم، بعد مطابق ریکوایرمنت از اونا برای فابریکه سفارش می‌دیم که اینی یک چیز مو کار داریم. نظر به اینکه کدام جنس است یا مقدارش چقدر است وقت میگیره که تولیدش مثلا یک هفته، در روز، 2 هفته، 3 هفته، نظر به جنس. زمانی که جنس آماده میشه اینا روان مونه در گودام از مو، در این شهر در گودام از مو روان مونه. باز مو کل از اونا رو دانه دانه چک مونیم. او چیزایی را که مشتری گفته، او کوالیتی گفته، او دیتیلز را گفته، مشخصات را که او گفته، آیا این فابریکه هم یک چیز جور کرده واقعا یا نه، قصد جانزنی داشته یا خیلی اگر قصد جانزنی هم نداشته باشه خیلی زیاد اتفاق میفته که اشتباه شونه در مورد یگان مشخصات جزئیش اشتباه میشه، در مورد کیفیتش اشتباه میشه از پیش از اینا. بنابراین ما را قبل از اینکه بار کنیم در گودام دانه دانه چک مونیم کدام مشکل نداشته باشد. بعد از اینکه مطمئن شدیم بعد از بارگیری که روان مونیم، یعنی کدام خیلی زیاد اتفاق میفته برای خود از ما زیاد اتفاق افتاده. یک چیز سفارش دادیم زمانی که در گودام آمده یک چیز دیگه برشته، یک کوالیتی پایین بخی یک جنس دیگه برشته، هماهنگی سعی نتونسته، یعنی تو یک مسائل باز موضوع میتونیم یخن از نار بگیریم، قد از نار اقامه دعوا کنیم که چیزی را که مو سرش معامله کرده بودیم اینی یک چیز، ولی چیزی را که شما روان کردین یک چیز دیگه. امی ویدیو نزموره کسایی که تجاری داره از چاینا وسایل جنس و اجناس هر رقم اینجا خود خبرین که
چیزی که در دنیا لوازم انسان است در این مارکت یا در چاینا گیر میاد. چی بهتر که این مردم قد شما کانتکت کنه یا در توری شما بخواه یا یکی اگر خودگونچم اینجی باید تو امرای خوب ببره این خورده کاری وطندار آسان نمیشه؟ اول میگه که خیلی مستقیم اگر بگید صادقانه گپ بزنیم بسیار زیاد مشکل کلان حل نه، به خاطر از اینکه اینجا تا جایی که خودمون شما تجربه کردین مسئله سیم کارت، مسئله وی پی ان که پلتفرم‌های بیرونی اینجا کار نمیده متاسفانه. خود چین پلتفرم‌های از خودمون خودن مثلا فیسبوک و گوگل و یوتیوب این چیزا اینجا کار نمیده. یک از سرگردانی از اونا کم میشه. باز این که برای تجارت باید بدون هیچ شک و شبهه‌ای یک همکار به اینجا نیاز داره که همیشه سر کارش سابقه دارم باشد و سر کارش نظارت داشته باشه. بله دیگه انشالله که از بین مخاطبین شما کدام کسی که باشد ما شماره واتساپ از ما پایین نوشته بودیم. بالکل از طریق ویدیوهای آقای سروری اگر دیدین باز ما در خدمت هستیم. بسیار خوب نقطه اشاره ده لنبر آقای سلطانی گرامی دبله اسکرین مای اگر هر کس اگر در چاینا میماد کانتکت کنه کنجا شی اینا در شهر ایوو است و one of the biggest market است که اینجی امی تریدینگ مارکت که از این موی گرفته تا چوخ را گفته مثال آزرگی در این مارکت اویلیبل یا دستیاب یا گیرمه دیگه خودمون چه خبرین دفعه اول آدم اگه یک تجاری یک بیزنس واس کنه خب هر کس یک نظر میده خب مگه خودت برو جنس و اجناس بره که از توری دیگه کس بگیری امکان داره او کم کمیشن بگیره یا او قیمت بفته لیکن بعضی جای در نظر از مادم خود زیاد هوشیارم نکنه دفعه اول امکان داره که آدم سرپی بخوره امکان داره که آدم او چیزی که میخواد او چیز این کمپانی بلدی آدم رای نکنه. آقای سلطانی دو سه دفعه اشاره کرد واقعا در بابت بعضی کمپانی‌های دیگه ما تو گپ میزنیم. تو از پرسان کو در چاینیزی که ما یک دونه پاور بانک در کار میه که داخل میدانوایی بیله اینا اگر کم رستریکشن هم ده که ما پاور بانک از اینجا ورده مور گرفت گفتی پاورش زیاده نمیلو نبونه تایو مای چیگه ایگو这个能不能用在飞机？这个是5000或者1万的是 OK 可以上飞机的，2万以上的是不能上飞机的，因为容量太大，容易爆炸。بله. آقای سروری منظورش از اینه که اینی استانداردی که داخل طیاره اجازه میده ای داره اینی 10000 ولی 20000 و 30000 داخل طیاره اجازه نمیده. نه这个多少钱？这一个是出厂价给你是50块，因为我们的是真实的永量，真实的永量是没有虚标是实标，然后我们这个是香港的品牌，高质量的高服务。امیر ما مفهم قرآن خور.香港耶。谢谢谢谢。我在微信给你付一下啊。Okay, thank you so much. Thank you. Thank you. در جای رسیدم در سکشن رسیدم که تقریبا بانوایزمو زیاد سرکار داره دیگ و برتن و کاسه و قاشق و چنچه واو آقای سلطانی گرامی اینم اینجا دیگه امو که نمگه که مگه نه در قطعه نه در آتار اینمی هم در قطعه هم در آتار اینمی کلش هم اینجاست از دیگ و کرایی و پیله و چنچه و قاشق هر چیز اینجاست نه؟ سروری صاحبی مارکت در کل هم بخش بندی شده باز این قسمت هایی که فعلا ما شما قرار داریم مربوط ظرف میشه. بله دیگه تقریبا هر نوع ظرف و با هر کیفیت با هر رقم مواد با هر استاندارد که مشتری بخواه اینو میتونه جور کنه تامین کنه. کاملا دیگه بانوای عزیز یه دیگه امو جای است که اورتینگون از مو یا بانوای از مو خوش داره واقعا به هر رقم پیله و هر رقم چاینک و چیز در بابت امزی فرای پین دیگ وسایل کیچن یا آشپزخانه گفته انگریزا که is not bad بسیار کوالیتیشی همین تو عالی و زیبا معلوم میشه. آقای سروری اتفاقا از اینا طرف کشورهای شما در استرالیا هم زیاد موره و کشورهای اروپایی مو یک قسمت کار شخصی خودمون مو طرف اتریش هسته که اینمی چیزا روان منیم بسیار کیفیت خوب داره استاندارد چی کاملا اوکی مشکل نداره برای استرالیا و جای
بسیار خوب. یک سوال در ذهنم خلق شد. بله خودت در کدام کشورها وسایل یا جنس و اجناسی کدام رقم رینی چی باشه در مورد بلدینگ، در مورد کالا و لباس، در مورد آشپزخانه چی چیز رای می‌کنی خودت؟ سروری صاحب اینجا گرچند امور خیلی خودمون چیم در چیز داخل از این مارکت متوجه شدیم مو محدودیت خاصی نداریم. خب هر آنچه را که دوستا و مشتری ها از هر جایی که بخواه مو گرفته روان منیم. تا فعلا خودمون مو در کشورش مو یک مقدار جنس روان منیم. در اتریش خودمون مو کاری لوازم آشپزخانه ظرف منیم. از طرف افغانستان کاری پارچه فروشی داریم، پارچه از اینجا روان منیم. یک نروژ یعنی کشورهایی هست که ما تابال جنس روان میدیم و در زمان هم روان میدیم، ولی محدودیت نداره. هر کشوری که باشد دوستا در هر کجا که باشد و هر چیزی را که بخوایم موبایلش روان میتونیم. در این قسمت هیچ محدودیت وجود نداره. یعنی جایی که مثلا نمیدیم سرامیک و ظرفای چیز است ملامین. به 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 واقعا سلطانی گرامی اینا دیگه به حساب کیفیت هم یک چیزای خیلی خوبه. البته خیلی چیزای دیگه هم اینا داره که سمپلش اینجا نیست. مو طرف اتریش هم که روان منیم این زمین چیزای واسه دیگایی که در اون طرف چی بود در دکان دیگه بود. باز اینا که است به حساب استاندارد کیفیت هم هر استاندارد هر کیفیت را که بخوایی همون رقم جور نه. نظر در فرمایش کستمر یا مشتری نظر به اینکه کدام کشور چقدر چی داره محدودیت داره. مشتری های تو از خودت چقدر راضیه؟ کدام کمپلین یا کدام وسایلی که همون رقم متریال که او آرڈر کرده باشه تنوز شده باشه که اشتباه روان شده باشه؟ آقای سروری عزیز مو گرچند به حساب ازی که در کدام کشور روان کنی یا کدام چیز روان کنیم اینجا هیچ محدودیت نداریم. دیگه خدمت شما عرض کنم به هر دوست هر مشتری که از هر کجا باشه از هر کشور و هر چیز را که بخوایم ما میتونیم روان کنیم مطابق استاندارد و مطابق همون نظم بازار مو کشور. یعنی ترموزایی را که شما اینجا میبینین یعنی اکثریت دیزاین ها از اینا مو فعلا در اتریش هم اینجا هم داریم. از مخاطبین شما کدام کس در اتریش باشد برای خانه خواست خرید کنه میتونیم هماهنگی کنیم از اونجا بگیره. باز در استرالیا روان کردیم جنس روان منیم. طرف ایران یک مقدار دیگه در نروژ اینی چند کشور هست که مو تابال کار کرده و کارم شکایت نمده. آره شکایت نمده. بازم تاکید منو خدمت شما عرض کنم که هر دوست و هر مخاطب شما که علاقمندی به بیزنس داشته باشد یا بین کار بیزنس باشد میتونه خود از ما تماس بگیره. ما در خدمت فقط هم لیستای روان منه. ما از اینجا قیمت ها رو برش میگیریم روان منیم. کلی شیپینگ کاست روی چیزایش هم محاسبه منه. بعد خیلی زود تصمیم گرفتن میتونه که می چیز برازنا میصرفه یا نه دیگه از الف تا یا کلی کارایش رو ما از اینجا انجام میدیم. بسیار عالی. دوستو هر کسی که می ویدیو رو دید اگه کسی که تجاری داره یک دکان داره یا یک ویر هاوسی داره در استرالیا در هر جای کسی که ویدیو رو میبینه چی بهتر که یک وطندار خود آدم از این مردم خود آدم از این آدم را راهنمایی کنه که خدای نخواسته آدم در تجاری یک نقصانی کلان نکنه. یعنی که امو چیز امو اجناس امو جنس دمو کوالیتی دمو متریال که میخواه امو رقمی باشه. اینا یکا به یکا دم گدام یا در ویرهاوس خموره چک مونه تا که بلده مشتری کدام جنس اشتباه نره. و دویمی دیگه اینا کسا اینجا که سابقه دار است امکان داره کنجه کسایی که از فابریکش اینا آرڈر مونه و اینا شناخته بلدهشی جنسی خوب روان کنه با قیمت مناسب. با قیمت مناسب و از این سر هر پروسه کار مو نظارت داریم. یعنی زمانی که جنس آماده میشه باز قبل از اینکه مو بارک در روان کنیم ریسک از اون بپذیریم باز ایر گودام چک منیم. زمانی که مطمئن شدیم کوالیتی و کل دیتیل صحیح است بعد از بارک در روان منیم. یک سوال اگر اینالی ما از ملبورن استرالیا وسایل آرڈر منم تو برایم روان نی اگر میلیدی لازم نباشه امو کوالیتی نباشه زموارزی تو است؟ آقای سروری عزیز زمانی که شما یک مشخصات را در مورد کیفیت و قسمت های دیگه اجناس برای ازمو میدید مو دقیق همین مسئله را به نمایندگی از شما کدی فابریکه مطرح منیم و یک اسناد پیش خود نگاه منیم که ما اینی استاندارد را یا اینی کوالیتی را یا اینی دیزاینر کار داریم. باز زمانی که جنس آماده میشه اینا روان مونه در گدام از مو دوباره اینا رو چک منیم خیلی دقیق. اگر کیفیتش یا مشخصات دیگه یا دیزاینش کدام مشکل داشته باشد
بخی هم زینجا مو مسترد منیم. امروز امر شیپینگ نمیکنه. آره این بارگیری در روان نیم. نقطه بسیار اساس را اشاره کرد، یعنی خب این مارکتی بازار ما رقم است. اگر یک نفر را که آدم بینگرنه که زیاد آشناییت نداره دی این کان در مردم چاینا در جان آدم بیزنه خوب صحیح هم وسایلی که دیرمانده یا اکسپایر یا که مایلی دیل مردم نیه و در جان یک مشتری نو بیزنه. ولی زیاد اتفاق مفته متاسفانه از دوستا و قوم از شما زیاد قربانی از این مسئله شده. زیادتر در این مغازه در این دکان که منگرنین وسایل بلده بوفه، یعنی رستورانایی که بوفه داره او وسایل اینج دیده میشه. عالیه. اینال رسیدیم آقای سروری در یک جایی که بخش ظرفاست ولی یک چیزی مشخصتر همین غوری و پتنوس و چیزا یک مقدار لاکچری رقم کیفیت بالاتر کار کرده که بیشتر طرفای کشورهای عربی و جای آمده. چه رنگایی داره. یه خورده متفاوت دیزاین معلوم میشه این پتنوسا و قابا. یه بلده اگه کشورهای خاص مرا چی رقمه؟ آقای سروری سبک کار از چینایی‌ها در کل یک رقم است که اکثریت یک جامعه مشخص را تارگت قرار میده. باز فرضاً در قسمت ظرف ما شما گشتیم، یعنی پتنوس و غوری و ترموزی که اینجا است این دیزاین‌های خیلی خاصه. اینا بیشتر مخاطبین از اینا یا جایی که اینا صادر مونه بیشتر کشورهای عربی هستند. به احتمال خیلی زیاد دوستا در ویدیوها و عکسایی که مردمای کشورهای عربی استفاده منن دیده باشد، یعنی رنگایی که در پتنوس‌ها و ترموز و قابا و چیزا است بیشتر ویژه از اونای نیرخم فرهنگ داره. باز مخاطب از این فابریکه هم هست بیشتر کشورهای عربیه، ولی طرف استرالیا هم یک مقدار مردم علاقمندی دارن نسبت به اینا و ضمن طرف اروپا مهاجرینی که از ما و شما یا از کشورهای همسایه از ما و شما اونجا زندگی مونه هم یک مقدار علاقمندی نسبت به این چیزا نشان میده و اون طرف هم مو روان منیم از اینا. بسیار عالی. از عاجز مردم چینا نکنه همین مو خیار کدام را خوانده که کدام کشور چی رقم وسایل استفاده منه. عالیه. عالیه. ما آزاد الله هستم. قربانت بسیار خوش آمدی. بسیار خوش آمدی. خب چاینا که آمدی مارکت دیدی، همون نظر و دیدگاه خود برای مردم یک خورده شیر کو که خود دفعه اوله که در این مارکت آمده یا از پیش آمده؟ نه ما پیش از هم آمدیم، ولی چه که است مارکت چاینا بزرگه دیگه، از کل دنیا مردم هم اینجا. امروز خاطر ما کنجکه دوستی دفعه کردم چی اولی گفتم تو اگو از رگی میگی یا نمیگی نه؟ ما از هستم چرا از رگی نگم؟ به خاطر که فرق نمیشه. یه مارکت اگر یک نفر نو مثل از میل باید دفعه اول بخواید اینجا جنس و اجناس بخره امکان داره که در جان آدم بیزنه یا نه؟ زیاد که نه، ولی فیصد کم. یا مثلا یک 20-30% میزنه. امکان داره که کسایی در جان بزنه. سلطانی گرامی دیگه بریم گودام یا ویرهاوز نشان بده که چی کارایی میکنه. آره بخیر. یعنی گودامایی که اینجا در پشت سر دوستا میگردن مربوط شرکت‌های باربری میشه که ما خود از اونها همکاری داریم بیشتر طرف اروپا و استرالیا. باز زمانی که جنسا آماده میشه ما اینجا باز مو چک می‌کنیم. اینا داخل گودام ماریم یک مقدار جزئیات از اونجا میگیریم. لیتس گو. خیلی کلان گوداما هست آقای کی؟ ماشاءالله. یه خورده در جزئیات ازی برو در جایی که ما تو در ویرهاوز یا گودام هم ده کسی که جنس و اجناس میخره اینجا بررسی میشه و روان میشه. صحیح گفتم؟ خیلی دقیق آقای سروری عزیز. ما گرشن که به نظر از ما یک مرحله خیلی ساده به نظر میرسه، ولی دوستا کسایی که کار نگذاشت مثلا من بلدی از اونها یک مقدار پیچیدگی داره. خیلی واضحه که بگیم زمانی که ما به نمایندگی از یک مشتری یک جنس را در یک فابریکه سفارش کنیم، زمانی که آماده میشه بازوار روان منه اینجا در گودام از ما. یعنی میرخوام کارتنار شما اینجا میگردین کلگی از اینا باز از طرف تیم از ما واز میشه، چک میشه که دقیقاً همون چیزی را که سفارش دادیم کیفیت چی، کلی جزئیات چی، همو هست یا نه. دیگه بعد از اینکه تاییدی از گودام گرفتیم او زمان چی منیم برای بارگیری آماده منیم، بارگیری که باز روان منیم که اینجا پیشروی باز از قسمت بارگیری هم بلدیش ویدیو میلیم. این وسایل هر کس معلومه دیگه. این وسایل معلومه که ایش از کیه، ایش در کجا ماره، ایش در کجا ماره، شیپینگ کی میشه و پول چقدر اینجا اول پرداخت میشه شاید از بعد شما پیکینگ داره این دو؟ آره هر مشتری یا هر خرید که است یک کد نمبر مشخص داره. خب
باز اینمی اجناسی که اینجا میرسه فرضاً اینی قسمت را کسل کنیم، اینی کد نمبری که اینجا نوشته است این مشخص معلوم مونه که از کدام مشتری است و قراره کجا بره. باز قبل از او موقع شرکت‌های لوجستیک یا قد شیپینگ کمپانی‌ها هماهنگ می‌کنیم کل جزئیات جنسار ولده از اونا میدیم، میگی اینی تو یک چی داریم مو اینی رقم اجناس خریداری کردیم، وزنش اینی قدره، ابعادش اینی قدره، اینی قرار فلان وقت گودام باید. باز اونا مایا تحویل میگیره، بعد از اینکه اینا تحویل گرفت مو دوباره تیم از مو مایا اینمی کارتنایی که اینجا میگیم اینا واز میشه. قبل از اینکه اینجا چیده شونه زمانی که از موتر پایین میشه دفعه اول اینا واز میشه، دانه دانه چک میشه، ویدیو گرفته میشه، فوتو گرفته میشه، طول میشه، وزنش را مربوط خودی چی میشه، مربوط خودی شیپینگ کمپانی میشه. این طرزوا و چیزای دیگه که هست اینا به خاطر از اینکه مثلا یک چیز را فرضاً از یک نوع جنس ممکن 500 کارتن باشد، نه فقط 500 کارتن یک چند دانش اینجا میلی که به خاطر از اینکه اون تعدادش مشخصه داخل یک چیز، داخل یک کارتن باز وزن و ابعاد از این اینجا معلوم میشه. باز نظر به این که گمرکی کدام کشور چقدر محصول مخره کل از این چیزا محاسبه میشه، باز دوباره بارگیریش روان میشه. بسیار عالی، بسیار عالی. خب واقعا کارشم برجسته، بسیار عالی، بسیار متر خیلی کلان جای، خیلی همین نظارت و مدیریت کردیم شاید خیلی سخت باشه. ولی پیچیدگی ها و سختی های کار هست سروری صاحب. در موارد خیلی زیاد دوستا فکر مونن که ما اینجا زمانی که هستیم در یک شرکت تجاری که بریم فقط این تو یک کار مونیم که پشت میز کامپیوتر میشیم، فقط در مورد یگان هماهنگی و چیزا هماهنگ مونیم خد فابریکا و اینا، در حالی که او رقمی نیه. ما بیل نوشتنیم، بعد از این مرحله در مرحله مرخم که شما دیدین و دوستان در ویدیو میبینه کل از اینا را امو تیم از مو به عهده داره، مسئولیت از اینا باید سری وقت رسیدگیشونه، سری وقت بارشونه، پیسهش چی وقت پرداخت میشه، نمیفهمم دیپوزیت از چی وقت پرداخت میشه دیگه. خیلی چیزی مهم که هست. من به او خاطر زیاد پافشاری داشتم، گفتم که یک دفعه حتما در ویرهاوس بریم، در گودام بایم، به خاطر از اینکه خیلی زیاد اتفاق افتاده، همیشه اتفاق میفته زمانی که یک معامله میشه، یک معامله که سور میگیره، یک بیل نوشته میشه، مو جزئیات و کیفیت یک جنس رو مشخص مونیم خد یک فابریکه فلان چیز رو مو میخوایم. بعد زمانی که اینا در گودام روان مونه گاهی اوقات از پیش خودون از اینا اشتباه میشه، به خاطر از اینکه سرزنا میشه لغه از پیش خودون از اینا گاهی اوقات اشتباه میشه، گاهی اوقات دمیرا از طرف موتروان کدام اشتباه میشه، گاهی اوقات آدرس ممکنه جابجا کنه موتروان‌ها از اینا اگه صحیح هماهنگی نشه. و بعضی اوقات خصوصا دوستایی که کوشش میکنه که آنلاین خرید کنه از طریق پلتفرم علی بابا یا جای دیگه، خیلی مواظب از این مسئله باشد که خودون از اونا، خودون یعنی سپلایرها یا خودون فابریکه‌دارا جنس را اشتباه روان میکنه. سامپل یک چیز میده، بعدها باز جنس کیفیت پایین با یک مشخصات دیگر روان میکنه. بنابراین اینجا به مو خاطر بسیار مهم است داخل گودام، به خاطر از اینکه اینجا که برسم بود دانه دانه اوناش چک کنیم، از زیر نظر میگذره. بعد از اینکه مطمئن شدیم و خد مشتری هم در جریان میلیم که اینی جنس شما سفارش داده بودین با اینی جزئیات با اینی کیفیت اینجا رسیده، برایش ویدیو و عکس روان مونیم، باز اونم تایید کرد. بعد از اون کانتینرها اینجا مرخم که شما میگردیم دوستا، بله اینجا تون ترک کانتینر دیگه این باز زمانی که از اینجا تاییدی از خودون از مورا و تاییدی مشتری که میگیره به کانتینرها بار میشه، باز در شهر و کشور مورد نظر فرستاده میشه. و یک مورد دیگه آقای سروری عزیز، استاندارد بسته‌بندی هر کشور است. زمانی که مشتری از ما تماس میگیره ممکنه خود از او خبرش نباشه از استانداردهای گمرک یا استاندارد برای پیکینگ و چیزا کسه، ولی ما مسئولیم که اینجا معلومات قانونی رو بگیریم که مثلا در کدام کشور چی رقم بسته‌بندی با چی وزن مناسبه و اجازه داده میشه. فرض مثال اینی رقم بسته‌بندی ها با این وزن زیاد، با این کلانی طرف استرالیا، طرف اروپا اجازه داده نمیشه. طرف استرالیا و اروپا بیشتر که مورا باید کارتن شده باشد، با استثنای یک رقم جنسایی که خیلی سنگین است چاره نداره که داخل کارتن شونه رقم اینی یک چیز واری. اینایی که امکان نداره داخل کارتن جاسازی شونه، اینا را این رقمی بسته‌بندی مونه، باز استاندارد زی مشخصه از هر کشور. اونوایی که اینجا بلده اروپا و استرالیا این رقم بسته‌بندی ها اجازه نمیده، مو
ناچاره که حتی از فابریکه ما این رقمی اگر باید ما اینا رو میکشیم داخل کارتن باز دوباره چی مونیم جایگزین مونیم که امو استانداردی وزن و بسته‌بندی که امو کشور نیاز داره اونمو رو پورا کنیم بعد از بار گیری کنیم. بسیار عالی. اینجا موضوع دی بک‌گراند بریم. سلطانی گرامی بسیار ترک و کانتینر و چیزا معلوم میشه. وقتی اینا بسته‌بندی شد دمزینا بار میشه روان میشه تا بله دریا را یا سمندر را. آره سروری صاحبی فقط یک قسمت خیلی کوچیک از این گودامای چیز است. اینا بعضی از اینا مال را از فابریکه آورده اینجا پایین مونه انلود مونه. بعضی های دیگه در حال لودینگ از اینجا بار کرده مبره تا زمانی که در چی یک پورت مشخص داره. هر شهر مشخصا یک پورت داره که مثلا او شهرهایی که نداره ما نزدیکترین پورت برای زود نظر گرفته میشه. باز از اینجا روان میشه در او پورت از اونجا داخل کشتی یا قطار. بعضی کشورها مثلا طرف افغانستان روان منیم از این مسیر حیرتان از طریق دریا روان نمیشه دیگه. باز از طریق قطار یا از طریق موترهای کلان است دو دانه کانتینر جای مونه از طریق از روان مونیم. باز طرف دیگه کشورها که است از اینجا روان میشه در پورت از پورت باز داخل کشتی بارگیری میشه فرستاده میشه. بسیار عالی کارشون بسیار پروفشنال بسیار عالیه. دین لیتس گو که گودام بسیار کلان بسیار مدیریتی از این قدر وسایل واقعا سخته دیگه. این باید که وسایل جنسی که مردم خریده یا قاطی پاتی نشنه یا کدام اشتباهات صورت نکنه. دخل مو ولی مو خدا رو شکر مو تیم از مو آمادگی زیر داره در مجموع که در کل قسمتایش به خوبی رسیدگیش نه و مسئولیتش را کامل به عهده بگیره. و یک مورد دیگه آقای سروری عزیز که بعد از این میشه زمانی که از این کشتی‌ها بار میشه روان میشه طرف امو کشوری مورد نظر. بله. هر کشور باز یک قانون مشخص داره. بله. مورد محصول و گپا. اکثریت دوستا از مو پرسان مونه که محصول فلانی کشور چی رقمی است. زمانی که ما بارگیری می‌کنیم دو سیستم خب یکی از طریق چیه وزن و سی بی ام که میگه سی بی ام مو اصطلاح ابعادش به اصطلاح ابعادش یا متر مکعب به اساس از روان منیم. مثلا خریدای بعضی کسا هست که از یک کانتینر کمتره بنان ما را قد شیپینگ کمپانی که گپ میزنیم به اساس سی بی ام اونا خوبیش یکی دور تو دور مبره. یک نفر حتی اگر بیزنس رجیستر شده نداشته باشه دم کشور خود مثلا در استرالیا ما از اینجا گپ میزنیم امروز گودام تحویل میگیره دم پیش دروازه هر کجا که آدرس میده هر شهری که باشد در هر موقعیت که باشد بلدیش میرسونه گمرکش خلاص نه محصولش خلاص نه انتقالات داخلیش خلاص نه دیگه مسائل لودینگ و انلودینگ کلی چیزا را خلاص منه. یکی این سیستم و یک سیستم دیگه ای که خریدا اکثرا کانتینر پورا میشه. کانتینر پورا میشه کسی که دمو کشوری مقصد است اونا حتما بیزنسی راجستر شده داره. ما کانتینر از اینجا گپ میزنیم فقط کرایه کانتینر خود از اونا گپ میزنیم. باز خود از اونا داکیومنتس یا اسناد را گرفته میاد در پورت کشور خودون خود بله. یا به اصطلاح از شما در گمرک باز از طریق اسناد خوب قانونی کانتینر را آزاد منه خلاص منه محصولش را پرداخت منه. باز بعد زو میتونه که انتقالات داخلی کشوری را بازم قدم زی تیم از ما هماهنگی کنه و بعضی کسا کس خودونش تیم داره میتونه خودونش از او بعد مسئولیت انتقالش را به عهده بگیره که بیشتر به خاطر از اینکه جنجال و دردسر از او زیاد است و ما از اینجا خد شیپینگ کمپانی ها که گپ میزنیم مستقیم بخی از پورت هم که خود از نفر باید خلاص کنه بعد از اوش هم اینا انتقال میده تا دمو ویرهاوز از او یا د خانهش یا د دکانش هر چیزی که باشه اونم اونجا مرسینه بسیار عالی. دوستا گزارش امروز را دیدین واقعا که یک فوق العاده گزارش بود. کسایی که تجاری بیزنس این چیزا داره دیگه آقای سلطانی گرامی از الف تا یا از ای تو زیت انشالله قدمو اشتراک مونه شریک مونه تا که مردم از مو از هر سری از کره خاکی که ویدیو را دید کدی آقای سلطانی تماس بگیرین بین در شهر ایوو از اینجی که اجناس مورد دل خود را بخرین و توسط از اینا یایی که خودگنج مید اینجی اینا رو میگرین یایی که تلفنت آقای سلطانی گرامی بلدشن از اینجی روان کنه دیگه. سلامت باشین آقای سروری عزیز. تشکر از شما که زحمت میکشین در جای مختلف مورین مسائل مهم را داکیومنت می‌کنین دیگه. از طرف تیم خودون از طرف شرکت خودون ما بسیار با اطمینان از دوستا و
بیزنسمنایی که داخل کار است یا قصد شروع کار داره، قصد شروع واردات از کشور چین داره، ما دعوت نم با این دیگه با امید خدا را هیچ چیز را کم نمیگذاریم و همه چیز را سری وقت بسیار به خوبی انجام میدیم. از این نقطه صفر گرفته تا 100 شی. به این معنا از زمانی که یک نظریه پردازی میشه در مورد یک خرید، در مورد یک پروژکت، از اونجا که ما همکاری مونیم تا زمانی که امی اجناس خریداری شده در دستش برسه. در این مرحله را همه مواردش را با کل جزئیات ان شاء الله ما بدون کمکاسی همکاری مونیم. بسیار عالی. این بود ویرهاوس یا از جایی که وسایل انتقال میافته در پورت مورا یا در ترین مورا. اینالی ما و شما میریم در آفیس آقای سلطانی. چطور؟ موریم دفتر. لیتس گو. دیگه آقای سروری عزیز بعد از اینکه اینمی کارتنا کل از اینا چک میشه از کیفیت و شخصات شما مطمئن میشیم، بعد مرحله بارگیری اما رقم که شما اینجا تصویر میگردیم بعد از اینکه چک شد از همه چیز مطمئن شدیم بعد از اون بارگیری ده و به شهر و کشور مورد نظر رسال می‌کنیم. یعنی وسایل که پیکینگ شد داخل دی ترکامو را دیگه طرف پورت رایی. آره دقیقاً. پیامی که از طرف از ما میتونست از طریق شما برای دوستا برسه اینمی بود دیگه. ان شاء الله دوستا و ما وطندارایی که قصد شروع تجارت از چین داشته باشد فقط خیلی کوتاه و صریح اگر بیان کنم، یعنی رقمی که اگر قصد دارین یا در حال انجام تجارت هستین موم در خدمتی از هیچ نقطهش مرحلهش نترسین دیگه، بخیر با کل مراحل قانونی و بسیار پروفشنال به شکل خیلی پروفشنال خلاص مونیم بندش. وقتی شما تماس میگیرین آقای سلطانی در گوگل اول تایم توخین که نشینه که 2 بجه شب درش زنگ دهین یا تماس بگیرین، لیکن اول تایم توخین دویم دیگه وایس میسیج بلین یا مسیج کن آقای سلطانی شما را ضرور آنسر یا جواب میده. بریم ما تو آفیس بریم. لیتس گو.